دوستان گرامی، من پرنیک هستم. به کانال من خوش اومدید. توی ویدیوی شیک چیست در مورد مفهوم شیک بودن صحبت کردیم و دیدیم که تعریف شیک و داشتن زندگی شیک فراتر از جنبه‌های ظاهری و سطحی هستش و اینکه شیک زندگی کردن بیشتر از هر چیزی یک نوع حالت ذهنی و موقعیت وجودیه، یه نوع روش زندگیه. حالا در ادامه امروز میخوام بیشتر به این مورد بپردازم و یکم عمیق‌تر راجع بهش صحبت کنیم. من باور عمیقی دارم که زنده بودن و زندگی کردن یه موهبت بسیار ارزشمنده. به همین خاطر به عقیده من باید به شکل یک مراسم رسمی به زندگیامون نگاه کنیم و سعی کنیم امور روزانه زندگیمون رو هرچه با شکوه‌تر به انجام برسونیم. درست مثل یک جشن تولد شیک و با شکوه. هر روزی که زندگی میکنیم مثل یه هدیه کادو پیچی شده است که وقتی از خواب پا میشیم باید با شادی و شور اون هدیه رو باز کنیم و ببینیم که توی کادوی زندگیمون اون روز چیه. به عبارت دیگه من باور دارم که زندگی ما باید برایند تک تک لحظه هایی باشه که اونها رو آگاهانه و با اراده زندگی میکنیم، نه لحظه هایی که بی اراده و بی معنا از کنارمون میگذرن. اما متاسفانه امروز بیشتر زندگی ها تبدیل به برایند مجموعی از اتفاقات غیر رسمی و کاملا پیش پا افتاده شده. انگار دیگه تصویر آگاهانه‌ای نسبت به روزهای زندگیمون نداریم. همه ما کم و بیش میتونیم نشونه هایی از این نوع پیش پا افتادگی و بی‌توجهی رو تو امور روزانه خودمون ببینیم. بیایید با بیان چند نمونه از این نشونه ها و تأثیرشون روی اتفاقات روزمره این مطلب رو بیشتر باز کنیم. یکی از این نشونه ها در نحوه غذا خوردن ما آشکار میشه و اونم اینه که متاسفانه اکثر ماها دیگه برای غذا خوردنمون اهمیت قائل نمیشیم. خیلی از ما حتی بعضی وقتا روی میز یا سر سفره هم نمیشینیم، چه برسه به استفاده از ظروف مناسب. مثلا یا ایستاده پای اوپن آشپزخونه یا در حین راه رفتن توی خیابون و معمولا هم با عجله و یا روی مبل جلوی تلویزیون و داخل جعبه یا ظرف یه بار مصرف غذا میخوریم. حتی در مواقعی که پای سفره یا سر میز میشینیم اغلب سرمون تو گوشیه یا حواسمون به برنامه‌ایه که اون لحظه داره از تلویزیون پخش میشه و تمرکزمون رو خود غذا خوردن خیلی کمتره. این امر نه تنها شیک نیست بلکه باعث میشه تأمل و حضور ذهن بسیار کمتری روی غذا خوردن داشته باشیم. به جای اینکه تمامیت یا اکثر حواس و ذهنمون در اون لحظه متوجه غذایی باشه که در حال خوردنش هستیم و ازش لذت ببریم، بیشتر توجهمون به چیزهای پیرامون جلب میشه. البته طبیعیه که برای همه ما تو زندگی گاهی شرایطی پیش میاد که مجبور میشیم آنچنانی و با عجله غذا بخوریم، ولی منظور من اینه که این نباید تبدیل به روند نرمال و معمول هر روزه زندگیمون بشه. مطمئنم من تنها کسی نیستم که این تجربه رو داشته که یه وقتایی که جلوی تلویزیون یا در شرایط دیگه با عجله غذا خوردم، بعدش که فکر کردم دیدم واقعا نفهمیدم چی خوردم یا چقدر خوردم. زمانی که برای غذا خوردن سر سفره یا میز میشینیم به طور ارادی و با حضور ذهن کامل خودمون رو آماده لذت بردن از یک وعده غذایی میکنیم. امروز ثابت شده که حتی اگه زمانش کم باشه این گونه غذا خوردن به بهبود سلامتمون کمک میکنه. غذامون بهتر هضم میشه، کنترل وزنمون راحت تر میشه و جدای همه اینها باعث میشه در اون لحظه حضور ذهن داشته باشیم و آگاهانه از غذایی که میخوریم لذت ببریم و غذا خوردن برامون یه امر پیش پا افتاده و بی ارزش دیگه نباشه. نمونه دیگه‌ای که میشه بهش اشاره کرد اینه که حتی فکر این که مهمون به خونه دعوت کنیم یا مهمونی بگیریم تا حد زیادی به ما استرس میده یا حتی باعث وحشت بعضیا میشه. حالا فکر میکنید چرا اینجوریه؟ برای اینکه بفهمیم باید اول ببینیم که اصلا مهمون دعوت کردن مستلزم چه چیزاییه. خب باید خونه هامون تمیز و مرتب باشه. خودمون دوست داریم با ظاهری آراسته و مرتب حضور داشته باشیم. باید غذا بپزیم یا از بیرون سفارش بدیم. باید وسایل و مواد لازم برای پذیرایی رو هم داشته باشیم.
شاید این موارد به نظر ساده بیان، ولی حتی همین چند مورد کافیه که خیلی از ماها رو دچار دلهره کنه. همه ما قبول داریم که یکی از لذت بخشترین لحظات زندگی هنگامی اتفاق میفته که ما اون لحظه ها رو با جمع خانواده، دوستان و عزیزانمون به اشتراک میذاریم و انگار اون لحظه ها رو در کنار هم و با هم زندگی میکنیم. من نمیخوام اینجا وارد بحث علمی و روانشناسی فواید ارتباط جمعی و اجتماعی بشم، چون میدونم که دیگه همه تا حد زیادی به این آگاهی دارند. پس چرا با وجود تمام اینها ما دلهره میگیریم؟ باید قبول کنیم که این خود ما هستیم که مفهومی به نام دلهره مهمان رو برای خودمون اختراع کردیم. آره، اختراعش کردیم. میپرسید چرا و چجوری؟ الان توضیح میدم. قبل از هر چیزی باید ذهنیت خودمون رو نسبت به مهمونی تغییر بدیم. به جای اینکه مهمونی رو به عنوان یک فرش قرمز و گالری شوی دارایی هامون ببینیم، باید اون رو به یه فرصت زیبا برای بودن و ارتباط داشتن آگاهانه و ارادی با دوستان و عزیزانمون تلقی کنیم. این خودش کلی از دلهره ها و ترس هامون کم میکنه. در نهایت هم هدف اصلی هر مهمونی باید لذت بردن و گذراندن یک زمان خوب با دوستان و نزدیکانمون باشه، نه چیز دیگه. اگه دوستی هامون واقعی و اصولی باشن، هرگز به این فکر نمی کنیم که ظرف پذیراییمون کریستاله یا ملامین، یا 2 نوع غذا سر میز هست یا 4 نوع، یا دفعه قبلم همین بلوزو پوشیده بودم یا نه، و هزاران فکر و خیال واهی دیگه. فکر و ذهنمون باید متوجه لذت بردن از اون زمانی باشه که کنار هم هستیم و به طور ارادی از بودن در اون لحظه لذت ببریم، نه چیز دیگه ای. پس میبینیم که دلیل اصلی و کلیدی پشت ترس و دلهره ما از مهمون داشتن بیش از هر چیز دیگه ای ریشه در افکار و ذهنیت خودمون داره. اگر بخوایم که زندگیمون پر از لحظات ارادی و آگاهانه باشه، با یه سری کارهای کوچیک و تلاش در تغییر رفتار و نگرشمون میتونیم کاملا به این هدف برسیم. اون وقت به جای استرس داشتن تا انتهای مهمونی و گذشتن بی اراده لحظات از کنارمون، میتونیم در طول مهمونی و از تک تک لحظه هاش به طور کامل لذت ببریم. مورد بعدی مادیگرایی افراطی هستش که البته خودش به تنهایی مورد پیچیده و قابل تأملیه و حتما تو ویدیوهای آینده بیشتر و عمیق‌تر به اون میپردازیم. اگه تجربه بودن توی هتل نسبتاً خوب رو داشته باشین یا حداقل تصاویری از اتاق‌های هتل‌ها رو دیده باشین، متوجه میشین که همه این اتاق‌ها در چند ویژگی با هم اشتراک دارن. اکثر این اتاق‌ها طوری دکور شدن که با کمترین میزان وسایل مورد نیاز بتونن بهترین تجربه رو به مهمانان هتل ارائه کنن. علاوه بر این همه، این اتاق‌ها بدون ریخت و پاش و کاملا مرتب هستن. هر چیزی سر جای خودش قرار داره و این نظم و ترتیب در لحظه ورود به اتاق هتل یه حس خاص و دلپذیر به آدم میده. همون حسی که تو ویدیوی شیک چیست در موردش صحبت کردیم و شما ناخودآگاه تو ذهنتون صفت شیک رو برای توصیف اون اتاق استفاده میکنین. هدف نهایی تمام هتل‌ها، فارغ از تعداد ستاره و رتبه بندیشون، ایجاد یک تجربه دلپذیر برای مشتریاشون هست. این نشون میده که چقدر حس رضایت و خرسندی مشتریای هتل و تجربه‌ای که در زمان اقامتشون تو هتل دارن با اهمیت تر از چیزهای پیش پا افتاده‌ای مثل تعداد گلدون و مجسمه یا نوع و برند وسایل داخل اتاق هست. اگه به این مثال هتل بیشتر فکر کنیم، متوجه میشیم که متاسفانه امروز بیشتر ماها تو زندگیامون برعکس این فلسفه عمل میکنیم. یعنی به جای اینکه بیشتر روی این تمرکز کنیم که آگاهانه درون خونه هامون با همین وسایلی که داریم سعی کنیم از لحظه لحظه زندگیمون لذت ببریم، بیشتر به دنبال خرید وسایل اضافی، مبلمان جدید برای اضافه کردن به وسایل داخل خونه هستیم. انگار هرگز این لیست وسایل خونه انتها نداره. چرا اگه تو اتاق هتل با داشتن ابتدایی ترین امکانات حس خوبی داریم، توی خونه هامون نمیتونیم همون حس رو داشته باشیم و فرضاً داشتن تنها یک دست مبل و صندلی قابل قبول نیست؟ چرا یه دست ظرف غذاخوری کافی نیست؟ آیا داشتن چندین ست ظرف و ظروف مختلف تأثیری روی مزه غذا داره؟
غذایی که حتی گاهن سر پا و توی ظروف یه بار مصرف جلوی تلویزیون میخوریم و صدها مثال این چنینی دیگه. اگه نیتمون آگاهانه زندگی کردن و لذت بردن از لحظه لحظه زندگی باشه، باید همونطور که گفتم با اراده و حضور ذهن از خود غذا خوردن لذت ببریم، نه از داشتن چند ست ظرف غذاخوری مختلف. باید از نشستن کنار عزیزانمون و در کنار هم بودن و داشتن لحظات زیبا لذت ببریم، نه از داشتن چند دست مبل و صندلی که حتی گاهن خودمون روی اونا نمیشینیم. این چند مورد نمونه کوچیک نشون میده که شاید ما یادمون رفته رسم زندگی کردن رو و اینکه چطور باید مراسم زندگی رو لحظه به لحظه ارادی و آگاهانه و با شکوه هرچه تمامتر برگزار کنیم تا یه زندگی شیک داشته باشیم. یادمون باشه که یکی از مهمترین ارکان داشتن زندگی شیک اینه که آگاهانه و با اراده و حضور ذهن تک تک لحظه ها رو زندگی کنیم و تمام و کمال از این لحظه ها لذت ببریم.